قبلا که تهران اینطوری بست و گسترش پیدا نکرده بود، فرهزاد جزء یکی از روستاهای تهران بود. قربون صفات آقا فا اول روستای فرهزاد فرخونه پاچناره. ما رو دعوت میکنی میری قایم میشی. قربانم عزیزی دلت منی. قربانم سلام خیلی میکرد آقا فواد باش یه زمان اینجا روزی 450 تا فقط دیزی آبگوش میفروختن. تو قهوه خونه بود و الانم به اسم قهوه خونه پاچنار معروفه. بودن سراسیاب. اینجا را میگفتن کوچه اسماعیل نایب. این کوچه رو میگفتن کوچه حاج اصغر. آره. آقا فؤاد اینجا سالن یاسه. بله. مربوط به عباسه. یعنی میرفتن تا یونجزار که مهد آقا جلو قهوه خونه نگه میداشت. درود بر شما دوستان. یک سفری رو در داخل تهران به یکی از روستاهای قدیمی تهران شروع کردیم. تهران در زمان قدیم روستاهای زیادی داشت که هنگام توسعه و بست اون خیلی از روستاها از بین رفتن و خیلی از روستاها هم جزئی از محله خود تهران شدن، مثل ده فرهزاد که همکنون ما در اتوبان یادگار هستیم. اتوبانی که فرهزاد رو به دو قسمت کرد، قسمت پایین و قسمت بالای اتوبان. ما اکنون داریم میریم سمت یکی از قدیمی های فرهزاد به نام آقای محسن فرهزادی که فرهزاد و یه حاج محسن در واقع، ایشون در پشت همین پاساژ اوپال باغ قدیمیشون رو حفظ کردن و همون سبک روستایی و در اونجا زندگی میکنن. ببینید ما الان یک جاده خاکی رو در منطقه 2 تهران، این هم اون پاساژ اوپال، یک جاده خاکی رو توی باغ‌های فرهزاد داریم میریم سمت منزل آقای فرهزادی. خب اومدیم فرهزاد قبلا که تهران اینطوری بست و گسترش پیدا نکرده بود، فرهزاد جزء یکی از روستاهای تهران بود که در توسعه شهری جزء مناطق شهری تهران شد و هنوز اون بافت قدیمیش رو حفظ کرده و ما تصمیم گرفتیم که یک مستند از تاریخ فرهزاد و بحث مردم شناسی و بحث سنت ها و اینها داشته باشیم. اومدیم پیش یکی از اهالی فرهزاد، جناب آقای محسن فرهزادی که ایشون یکی از قدیمیای ده فرهزاد هستن. میخوایم با ایشون گفتگویی کنیم و تو روستا یه چرخی بزنیم. درود بر شما. درود بر شما حاج محسن. آقا بفهم. ببینید اینجا دقیقاً حالت روستاییشو حفظ کرده.
جالبه دیدی سگ و گوسفند و مرغ و خروس و همه رو اینجا و این خرمالوها، این خرمالوهای خوشرنگ دید. خدا، من فقط از خدا میگم خدایا، من یه آدم 25 ساله هم از هر نظر نیروی بدنی، فقط این چشمای منو بهم بده. ما ای خدا دستت چکار کنم. او 351 این مال این سید احمده. واه واه واه. اگر عشق منی یار منی تو، گرفتار منی تو سالار منی تو. اما وقتی اومدی اینجا دیگه لات و مشتی و یکه بزن و دیگه با حسین رمضان یخی اما پرویز کارش درسته. با حسین رمضان یخی و محمد خوشان، محمد گلاب حرف اول تو کل ایران، حرف اول رو داش معدم میزنه. یا کمربنده. بسم الله الرحمن الرحیم. یا رحمان یا رحیم. مطرب مجلس بزن این زخم را از پرده بیرون. معرفی میکنم حاج محسن از بزرگان فرهزاد. میخوایم بریم توی فرهزاد. آقا من کوچیک همیم. شما بزرگ کرخی بده جام جمل باده گلگون. بلبل شیدا بخوانین غزل طرفه موزون. غزلی به جانب ما کنیم. ای وطن من تو لیلای منی، من به تو مجنون. پاینده بادا درفش کامیان تیر فریدون. پاینده بادا درفش کامیان تیر فریدون. قربون صفات آقا فاد. کجا میریم حاج خیلی محسن؟ گلی بریم قرقونه پاچنار. به به. میریم تو محله فرهزاد. آره داشت محله فرهزاد، محله قدیمی فرهزاده، دارالمؤمنینه. بله. فرهزاد از قدیم الایام دارالمؤمنین بود دیگه، انقلاب که شد دیگه برو بالا. بافت بیشتر مذهبی داشته. بله. فرهزاد حسینیه فرهزاد 2 ماه محرم و سفر خرج میدن. به به. تنها محله‌ایه که تو کل این تهران چه عرض کنم، تو کل ایران با اجازه همه بزرگترها. پرویز خان تشریف بیارین. آقای پرویز سرابی. یا علی بسم الله الرحمن الرحیم. اما حسین برای من جالبه تو این بافتی که اونجا فکر کنم پاساژ اوپال باشه. اوپاله، پاساژ اوپال. این همه ساخت و سازهای مدرن انجام گرفته ولی این یه تیکه هنوز به صورت باغ باقی مونده. اینجا ما نذاشتیم بسازن دیگه. دم شما خودمون هم نساختیم که اینجا به این صورت باغ باقی بمونه. پس این دلیلی که اینجا باغ مونده وجود حضور شما بوده. البته لطف خدا شامل حالمون شد. نذاریم این 4 تا درخت باشه که خلق الله میان بندگان خدا وقت توت تازه بخورن به عشق مولا برن. به به. دست شما درد نکنه. آره داشت. بسم الله الرحمن الرحیم. یا علی مدد. نم حرکت. اما باشه ما الان کجای فرهزاد هستیم؟ ما الان اول خیابون هامون، دست راستمونم رستوران لرده. ما منزلمون هم همین بغل رستورانه. کجا میریم الان حاج محسن؟ ما الان داریم میریم داخل رستوران لرد. بله بفهمید.
بفرمایید بفرمایید. پرویز خان بفرما. آقا خلیل، آقا فؤاد بفرما. به بله. زودی زود بیاری شما. بگو زمستون میشه. سلام. خسته نباشین، قربان شما. آقا فؤاد کار درسته. خب اینجا الان یعنی رستورانایی که امروز توی اینجا الان ما داخل رستوران لردیم، بله تقریبا میشه پایین فرهزاد. پایین فرهزاد یادگار میشه. پایین یادگار مشرف به سعادت آباد میشه اینجا. بله. الان حاج میشه هنوزم بحث رستورانداری در فرهزاد داره؟ بله رستوران چند تا رستوران، یه 3-4 تا قدیم بود. یکی همون رستوران قهوه خونه پارچنار بود که قهوه خونه بود. یکی هم پایینترش کافه کاظمی بود. بله. پایینتر از اون رستوران حاج عبدالرزاقی، خدا رحمتش کنه، مرد بزرگی بود. بعدش هم آقازاده‌هاش بودن که الان دیگه خیلی کمتر میان. مدیر گذاشتن اینا. این توریستایی که تشریف میارن تو فرهزاد، حالا یا برای تفریح یا برای غذا خوردن، هر چی باشه که دیگه با قدیم خیلی فرق داره الان. خب الان میریم توی ده فرهزاد. بله از اینجا بریم تا پایین هم بریم ده فرهزاد. میریم ده فرهزاد. بله بفهمید. آره. بله میریم قهوه‌خونه پاچنار. بفهمید. اول روستای فرهزاد قهوه‌خونه پاچناره. خیلی هم قدیمیه درسته؟ بله قدیمیه. اون قهوه‌خونه مال بالای 100 ساله. یه وقتی اونجا روزی 450 تا 400 تا دیزی آبگوش میدادن به مشتری. به به. بله. بسیار عالی. بفهمید. برو بریم نترس. برو بریم. بفرما. از شما درد نکنه. تشکر میکنم. ممنون. یا علی نم نم رادیو. یا اول به قول فرهزادی ها اول توتسرونای فرهزاده اینجا. بله. انشاءالله شما وقت توت که میشه تشریف بیارین برج 2. اون وقت اینجا میبینید توت مثال خرما سفید مثل برف به این درخت ها. ما رفیقمون از لندن تشریف میاره وقت توت اینجا 2 ماه میمونه که توت بخوره. بعد الان زیبایی این محل اینه که جناب آقای فرهزادی با این که اینقدر ساخت و ساز شده به این حالت باقی مونده. آره به این حالت باقی مونده. بله. من حالا برای بینندگان عرض کردم یک عاملش عامل انسانیه، مثل آدمای بزرگی مثل شما که تونستید بافت قدیم رو حفظ کنید و چه کنیم که این مابقی هم حفظ کنیم. انشالله اینو باید با کمک این مردم فرهزاد و شهرداری منطقه 2. بله. تو منطقه 2 همچین فضای روستایی خب دیدم جالبه، خیلی جالبه. اونم تو دل شهرک غرب. فرهزاد تاج شهرک غرب در اصل شما حسابشو بکنید. بله از این سمت میخوره به شهرک غرب. بله بله. ما الان وارد اتوبان یادگار شدیم. یعنی از فرهزاد پایین اومدیم یادگار بریم برای الان میپیچیم برای بریم داخل فرهزاد. ارزم به حضورتون
از زیر پل ادیسونه گلدیسان. اینجا ما الان دوباره پیچیدیم سمت اینجا بالا. اول خیابون ایساره. این ایسار شمالیه، پایین یادگار ایسار جنوبیه. حالا قدیما به چه نامی بود؟ اینجا قدیما اسمش میگفتن شنزار شنزار. و این خیابون هم بهش بودن خیابون مدلمون. مدلمون هم این بالای باغ داشت که الان گرفتن همه رو ساختن، چون اول انقلاب فرزادی ها بیچاره ها خودشون با 8 تا بچه توی 2 تا اتاق زندگی میکردن. انقلاب که شد گفتن مملکت از خودمونه، همه مردم با هم برادرن فلانن. اونایی که خونه ندارن، اونایی هم که خونه داشتن اومدن اینجا زمین ضبط کردن، همین اینجا رو میخواستن بدن به بچه های فرزاد. 2 نفر نداشتن، غریبا اومدن زمین ها رو مفتی ضبط کردن. الان بیچاره ها یک سری فرزادی ها دارن خونه ندارن. آدم ها تو این فرزاد داریم الان 3 تا 4 تا دختر بزرگ، 2 تا 3 تا پسر بزرگ، یعنی از 35 40 سنشون گذشته. توی یه خونه توی 2 تا اتاق زندگی میکنن. اون بعد تو حیاتشون یه گوشه حیات و دستشویی و یه حمام همینطوری بی خودی علکی. تو 2 تا اتاق خرابه سنگ و گلی و سقف چوب زندگی کنن. این الان محله قدیمی فرزاده. بله اینجا بافتش همون بافت روستایی. بله هنوز قدیمی رو حفظ کرده. ببخشید اینجا روستای فرهزاده. بله از اینجا میره به طرف چی؟ سلام چاکرم. حال شما خوبه؟ حاج آقا رضا یکیش یا علی قربان دارم، یکیش پسر عمو، یکیش پسر خاله. قربان شما. ها؟ خیلی برو نمنا. هلاش که 1 متر. اکبر آقا کجاست؟ ما رو دعوت میکنی میری قایم میشی. قربانم یا علی عزیزی منی. قربانم سلام. خیلی میکرد آقا فواد مطرب مجلس بزن این زخم را از پرده بیرون. ساقی مهوش بده جام جم از باده گلگون. بلبل شیدا بخوانین غزل طرفه موزون. ای وطن من تو لیلای منی، من به تو مجنون. پاینده بادا درفش کاویان تیر فریدون. پاینده بادا درفش کاویان تیر فریدون. این پاچنار اینجا قهوه‌خونه پاچنار از قدیم. البته اینجا سابقه 115 سال داره. که پدر من 50 سال بیشتر دیگه اون موقع میگفت اینجا 60 سال 70 سال سابقه داره. بله. خیلی از قهوه‌خونه‌های قدیمه، بهترین اصلا با صفاترین قهوه‌خونه تو فرزاد این بود.
یه زمان اینجا روزی 450 تا فقط دیزی آبگوش میفروختن. به به 450 تا. بله، در 15 تا 20 تا کارگر بود. یه نفر فقط از این جنته‌های قدیمی کمرش بسته بود به نام مشغول حسین، فقط مهر میفروخت جلوتر برای نهار. بله، برای نهار، برای چای، مثلا 10 تا چای میخواست 10 تا زیتون میداد. اینا اینقدر اینجا سرشون شد. حالا این اکبر آقا الان یه 2-3 ماه، چند وقت دارد اکبر آقا؟ 2-3 ماه که اومده ایشالله اینجا رو راه بندازه که برگردونه به همون زمان 40-50 سال پیش که هم مشتری که اینجا داشت هیچ جایی نداشت. یعنی 3 تا 4 تا قهوه خونه مثلا رستوران دیگه بود، همه اونا قد اینجا فروش نداشتن. اینجا بیشتر اون وقتی که لواسونی ها می اومدن از لواسون، الان همه زمین ها قیمت پیدا کرده دیگه کسی رو تحویل نمیگیرن. لواسونی ها می اومدن یه وقتی اینجا بنده خدا هر 5 نفر یه دیزی میخوردن، 2 تا دیزی میخوردن با هم دیگه شرکت. اینجا اون روبرو هم مالاشون بود، خاطراشون میبستن. این روبرو پشت سر ما علافی بود، جو و نمیدونم آرد و برنج و یعنی کاربار فروشی بود. کاسبش هم دایی من بود به نام حاج یوسف از خوبان بود، خدا رحمتش کنه. امامزاده داوود وقتی سیل برد ایشون تمام چیگایی ها رو داخل کرد، میداد تا 1 سال دیگه پولشو بدن. بس در واقع هر کی می‌خواست به به امامزاده داوود بره اینجا میومد یکم همون پایین قهوه خونه کاظمی، قهوه خونه آقا عبدالرزاقی، اومد تو اون تورستونای پایین هم همه مالا که ظاهر می‌بردن امامزاده داوود اونجا واسطن. اینجا لواسونی های 30-40 تا مال داشتن. اینجا یه کاروسرای کوچیک بود. بله. لواسونی ها اینجا بودن. از اینجا برای امامزاده داوود قاطر سوار می شدن و زنبورای امامزاده داوود شب چراغ زنبوری می گرفتن، روی قاطر سوار بود، چراغ زنبوری دستش بودی یا علی تماشایی بود در هستش. بگی چهار بازارم که کارشون تموم شد یا مثلا باری میخواستن از اینجا ببرن امامزاده داوود یا یونجزار، عرض به خدمت شما پاتوقشون اینجا بود دیگه، چون قهوه خونه بود و الانم به اسم قهوه خونه پاچنار معروفه، رستوران نیست، کافه هم نیست. کافه نیست، قهوه خونه هم به سنت سبک قدیم دیگه. بس با این حساب فکر کنم یه 100 سالی باید خدمت داشته باشه. از 90 خورده‌ای، همین حدودا 100 سال 90 خورده‌ای. فکر کنم زیاد هم تغییرات نشده. حالا درسته اصلا این قسمت جلو تغییراتی به وجود نیامده، همون 90 سال پیش، همون سبک قدیم، کاشیا سبک قدیم، کف سبک قدیم. به به پرویز و اینجا باید دقیقاً به این شکل بایستی. تهران قدیم و حاج اکبر اون پشت من عکس جان پهلوان تختی رو می‌بینم. بله. چیه داستانش؟ داستانش که خب ما 50 ساله من خودم
یه چیزی حدود 50 سال باستانی کارم. باستانی کار. بله. و شنیدم یه سالن باستانی هنوز هست تو فرزاد. بله. ارادت خاصی داشتیم. او حبیب الله بلور بود، خدا بیامرز، حبیبی بود. پشتی میگفتن. خب ما بالاخره دورادور دوستشون داشتیم، میدیدیم اینا رو. اینکه هر کسی بالاخره علاقه به یکی، علاقه به عکس داریوش داره، ما علاقه به عکس جان پهلوان تختی داریم. بله زنده بود. الان علی آقا فهمیدن که اون موقع از هنرپیشه‌های اون موقع آدم‌های ورزشکار اون موقع زیاد می اومدن. بله زیاد. و حتی بیکم می اومد اینجا. بله. شما چی یادتونه؟ شما کیا یادتونه اومدن اینجا؟ من عرض به خدمت شما کیا یادمه که من از سال 53 من با هنرپیشه‌ها همسال حسین کیل و عرض به خدمت شما بهمن مفید و عرض به خدمت شما جلال و پیشواییان و عرض به خدمت شما فیروز بود و یلی بود که پشتی کج کار میکردن همونجا تو زغالیا. بله درخشن‌آرام قدیمیه، قدمتش بود 200 ساله بود باشه. بله بالای صده. بالای صده. بله بالای صده. بسیار. محمد آقا اینجا الان ادارهش دست شماست. ما در خدمت شما. بسیار عالی. و خودت میدونی یکی از کافه‌های قدیمی تهران دستته؟ بله. خودت حس و حالت چطوریه نسبت به اینجا؟ والا اینجا ما به خاطر اینکه این اصالت محل بود دوباره بازگشایش کردیم. از سال 1295 این رستوران دایره. از سال 1315 هم جواز داره. بسیار جواز کسب قهوه خونه داره. بله. هم شاهنشاهی داشت. بله. هم از زمانی که انقلاب شده جوازش پابرجاه. توی شمیرانات هم اولین قهوه خونه شمیرانات ثبت شده است. پس حدوداً 107 سال میشه. بله. از سال 1295 قبلا حالا به گفته‌هایی که ما از متولی این رستوران وقفه. این رستوران وقفه مال حسینیه فرهزاده. درآمدش بخشش میره برای حسینیه فرهزاد. بله. که 3 دهه روزه و چایی و منبری که میرن از گذشته از اینجا تامین. از اون فرد اولی که اینجا رو دایر کرد اسمی یادتونه؟ بله شیخ محمد. شیخ محمد مطلبی. بله. بریم تو میدون رو ببینیم، اون قهوه خونه هم ببینیم یا تو محله تو محله فرهزاد با این قلم فرهزادی؟ میدون که میدون گمرک؟ نه. این دیگه آقا فؤاد این دسرش بود. من خدمتتون عرض کردم بودم میدون گمرک این دسرش بود. حالا میری همون میدون فرهزاد که قهوه خونه حاج عبدالرزاقی همون روبروشه. بله. یه خود بالاترش هم قهوه خونه کاظمی. درود بر شما. بفرمایید. اون موقع اون مال کاظمی کبابی بود، مال حاج عبدالرزاقی مثلا رستوران بود. سلام. خسته نباشی. حال شما خوبه؟ بفرمایید. قربونه. بودن سراسیاب. اینجا رو میگفتن کوچه اسماعیل نایب. این کوچه رو میگفتن کوچه حاج اصغر. حاج اصغر. آره.
سلام قربانه. بله بفرمایید. اینجا هم که مسیریه که میرم برای ایستگاه فرهزاد. یه قدیم میرفتن اتوبوس سوار میشدن بله برای تهران. آخر خطش دیگه پیاده رویشون تو میدون فرهزاد بود. یعنی الان منتهی میشه به میدون فرهزاد. بله الان ما داریم این خیابون میریم صاف میخوریم به میدون فرهزاد. خیلی از مغازه ها و فروشگاه ها همینطور از قدیم باقی مونده. اینجا اینا قدیمیه، اینا خیلی قدیمیه. پشتش هم یه خونه بود، یا آقایی بود به نام حاج ابراهیم. اینجا نونوای سنگکی داشت حاج ابراهیم. نه جالبه تو این در واقع بله شمال تهران همچین اینجا هم یه وقتی باغ بود بهش میگفتن باغ عینکچی. یه باغ بزرگی بود، واقعا ساختمون. بله ساختمون توش بود، درخت میین جنگل بود. الان ببین چه جور شده. الان دیگه از زمانی که آب قنات فرهزاد کم شد پایین نیومد، این درخت هم همه خوش شدن یواش یواش. بله بفهم. بله اینجا هم یه قصابی مال حاج حسین رفیقمونه. اینجا هم نونوایی فرهزاد، نونوایی تافتونی. خیلی هاش از اون قدیم مونده دیگه، درسته؟ بله از قدیم مونده دیگه. بله این تافتونی وقتی آقایی بود به نام شاطر حیدر، خدا رحمتش کنه. بله به نام سلام قربان شما. خوبی؟ بابا چطوره؟ عالی سلام برسون. این قهوه خونه حاج عبدالرزاقی که بهتون عرض کردم، از اینجا از بغل این مسجد شروع میشه تا اون پایین که اون در کرکره یاست. بله اینا ظهرا به هوایی که خبری نیست، ظهرا باز نمیکنن. شبا میان باز میکنن. شبا باز. بله اینجا همون میدونه، فقط میدون اون یه چیز عوض شد که اون وسط سنگچین کردن و اینا یه میدون به همون حالت مونده. سلام خسته نباشی. اینجا الان جاده که میریم برای دره. جاده که میخواه بله. بدن اون برام میشه جاده. پونک میشه دیگه. بله از اونجا که رد بشیم بریم میره 4 دیواری، رد میشیم میره پایین میره پونک. بله از اون بالا یه سرازیری بود مالرو، 2 تا قاطر از بغل هم دیگه رد میشدن، تازه لب پرتگاه هم بوده. ولی شب اینجا ترافیک میشه. برو بریم. خب ما الان رسیدیم دیگه مرکز رستوران‌های دره فرهزاد. اینجا یه 2 تا رستورانه که اولشه. بله اینا رو هم داره شهرداری همه رو باهاشون توافق میکنه، همه رو جمع میکنه شهرداری. اینا همه خراب میشه. حاج موسی موافقیم بریم یکی از رستوران‌ها رو ببینیم؟ بله کدوم رستوران حالا میریم؟ میریم 40 ستون. رستوران 40 ستون. بله اینجا میگن رودخونه فرهزاد دره طبیعت. دره بله اینجا رستوران 40 ستونه. بله بله بنده زاده ها اینجا هم. آقازاده. زنده باشی. الهی به امید تو. سلام نفس. آقای نفس. سلام بابا چطوری؟ عباس آقا بنده زاده. حالشون خوبه؟ آقای نفس. این آقا عوض. حسین آقا بنده زاده. بسیار آقا عالی. فاد. بله ارادت بله دارم خدمت شما. سلام آقا داوود، مدیر درجه 1 کل هرچی پرده تو ایرانه و هرچی رستوران تو ایرانه. بسیار عالی. این آقا داوود. یا علی قربان شما.
زنده باشین، قربان شما آقا، خوش آمدید یا علی. بفرمایید آقا، بفرمایید. آقا فؤاد اینجا سالن یاسه، بله. مربوط به عباسه. به به. یا علی. مرتضی گل، آره چطور؟ این آقا مرتضی فامیل اینو آقای خلیل خانه، بفرمایید. آقا حال شما خوبه؟ خوش آمدین، صفا بردین، زنده باشین. رستوران لرد هم مربوط به همینجا میشه، با 40 ستون جمع میشن، با هم میشن لرد و 40 ستون. یعنی یک همون من بسازم 40 ستون 40 پنجره. یادته که؟ بسیار عالی. اون وقت ما از فرزاد، محله فرزاد اون بالاست پشت سرمونه، درسته؟ بله. که الان آمدیم. محله پونک پشت سرمونه؟ دره پونک این بره، دره فرزادم اینجا. شب اگه اینجا بشینی توی چله تابستون سردت میشه. میگه حسین آقا تو رو خدا یه پتو بیارین من بندازم روشنم یخ کردم. اینجا اینقدر هواش خنک تابستون. الان خوبه. بله. بسیار عالی. بفرمایید. خانم خدا حافظتون. آقا مرتضی خدا حافظتون. الهی خوش بگذره آقا مرتضی. زنده باشید. خب اینجا آشپزخونه. آره اینجا آشپزخونه است. اینجا هم یه وقتی تنور بود، نون داغ، کباب داغ. یه در خاطر آرد و اینها، حالا انشالله دولت به همون آرد میده دوباره تنور رو راه میندازیم. گلاتو برم. یه خود از کلاه یزید جلوتره ها. خب آقا الان تو آشپزخونه رستوران 40 ستون هستیم. بله در خدمتتون هستیم. بله غذای ما کلا گوشتامون و مواد اولیه‌مون به روز توی یخچال و سردخونه صنعتی که داریم نگهداری میشه و از طبق غذامون و برنجمون که برنجمون همه دیگه بخار هستش که دیگای کاملا اتوماتیک و صنعتی هستش که اینها در روز میتونه هر 300 تا 400 تا پرس برنج رو برای ما آماده کنه. اینا دستگاه سرخ‌کنمون هستش که با صنعتی، هم سیب زمینی هم ماهی هم سرخجاتمون همه با دستگاه کاملا حرفه‌ای داره انجام میشه. ما تمام جوجه هامون، کبابامون، شاندیزامون همه به روز سیخ میشه، یعنی ما از چیزی از امروز برای فردا نمیمونه و همه به روز سیخ میشه و کیفیت غذاها میتونم بگم که 100% عالی و بدون نقص. آقای مرادی سرآشپز رستورانمون هستن و زحمات به گردن ایشون هستش اینجا. دوستان دیگه هم آقای شهریاری، آقای ابراهیم و دوستان همه با همکاری این دوستان چرخ این رستوران داره میچرخه. اول خدا و بعد دوستان. خدا رو شکر. امشب هنر مشتی آقا فؤاد یاد با فیلم برداری کنه، جهانیه حواست باشه. درود بر شما. بفرمایید. دست درد نکنه. بفرمایید آقا فؤاد بفرمایید.
فاد آرزا چرسوپور اندزاده بزرگوارن آقا زادن. آقا خوبی؟ حالت خوبه؟ چه خبر؟ سلامتی بشین. آقا بفرم. بسم الله الرحمن الرحیم. آقا بشین دیگه. یعنی بشین. ما دیگه آقا فاد بفرما. یعنی چشم بریم. اون روشتن آخری ورزشکار و فلان و در اون روشتانه پرمیزی مثل که روی کوه ولی دیگه حریص خان بپر حریص خان بپر بینیم انشالله. حالا میریم ما اینجا گفتگاه رو میگیریم و بعد شب بریم. بسم الله الرحمن الرحیم. باغچه زیبا، باغ زیبا. این چی باغ بود حکایتش؟ این باغ محسن فرزادیه. بله داشت. بفرمایید. سلام. چطوری؟ بنده محسن فرهزادی هستم از قریه فرهزاد در فرهزاد متولد شدم. شناسنامه صادره از شمیران، محل تولد فرهزاد. پس تا اینجا ما فهمیدیم که ده فرهزاد جزی از شمیراناته. بله شمیرانات فرهزاد کدوم قسمت میشد بیشتر؟ چند، فرهزاد چند، حصارک، پونک، مرادآباد، اوین، درکه تا بره گردنه کوچک، از این برم بره کندوان. اینا همه خود رضاشاه گفتش اینجا جزء شمیراناته. شمیرانات. که عفو سراسری هم یه سالی سربازا رو عفو داد. بله. شمران و شمیرانات رو همه رو. بله. و در تاریخ، حالا بریم در تاریخ 1000 ساله، بیش از 1000 ساله، و شمیرانات رو جز یا فرهزاد شمیرانات رو جزی از ری میدونستن. بله. و تهران هم به ری شناختن دیگه. بله. ری قدیمی. و زبان خاصی دارن اینجا. بله. زبانشون چیه؟ زبان شمرونیه. شمرونیه. بله. الان لهجه‌ای که دارین صحبت می‌کنین لهجه تهرونی شمرونیه. الان تهرونیه. تهرونی شمرونیه. بله. شمرونی شما وقتی من میخوای بگی برو میگی برو. بله. مثال خود شمالی ها دیگه تقریبا. خب همون ریشه در زبان تاتی داره. بله. بله. اینها مرغ و قاز و خروس و اردکن. اونوریا 2 سگه. اینجا 4-5 گوسفنده. بسیار عالی. اونور گوسفندم لونه توت و کبوتره. از زمانی که من یادم میاد، من الان
در حدود 47 سالمه. منطقه توریستی بود. تابستون یلاقی زیاد میومد تو این باغ‌های فرزاد. ما یادمونه که پشه‌بند میزدن، چادر میزدن، میموندن 2 ماه 3 ماه میموندن. از وقت توت که میرسید اینها میامدن اول برج 3 تا آخر برج 5. توتای اینجا وقتی میرسید؟ بله میموندن. و وقت که تابستون که تموم میشد میرفتن تهران، هرکس میرفت خونه‌ش. ولی اینجا جا اجاره میکردن. اینجا بیشتر کشاورز بودن و دامداری داشتن. سلام آقا. حالت چطوره؟ خوبی؟ حالی خوبی قربانت. اینجا رستوران حاج محمود عبدالرزاقی. این یکی از رستوران‌های قدیمی که گفتید تو فرزاد. قدیمیه، بله اینجا قدیمی ترینه. یعنی تو خود محله فرزاده، درسته؟ بله اینجا اول ایستگاه فرزاد بود دیگه. اینجا رو صحبت کن. 80 سال. بسیار. چقدر جای زیبایی هم هست. فقط از اینجا جلوتر اون قهوه‌خونه پاسچنار که رفتیم. بله بفرم. بله اون بفرما. بفرم. مهندسم بفرما. بعد سلامات بعد آقا. یا علی. بعد آقا از اون رفیقای قدیمی. بچه یه کوچه. بچه یه محل. متوجه شدیم؟ ازم بزرگ بچه که با هم بزرگ شدیم و رفاقت نیست الحمدلله. بشینیم با هم صحبت کنیم. کبوترم تا دلت بخواد وقتی میزنه بالا 4004 تا 5005 تا. ما توی جاده امامزاده داوود ماشین داشتیم. ما البته من یه بانت داشتم امریکایی. محمد آقا یه اتوبوس داشت. روی اتوبوسش قفس از اینا که تو باغ بود دیدی؟ قفس بزرگ زده بود روی اتاق اتوبوس، جوش داده بود. اون وقت یه 200-300 تا کفتر هم تو این قفس ها بودن روی ماشین. از این ایستگاه فرزاد همین تو این ایستگاه ما میستادن اون موقع. اینجا میرفتن هوا حالشون میکردن، میامدن میرفتن تو قفس ها. حرکت میکرد برای یونجزار. اینا میامدن میپریدن پشتر این اتوبوس، همون روی برابر سقف اتوبوس میرفتن تا یونجزار که مهد آقا جلو قهوه‌خونه نگه میداشت. این کبوترها میامدن میرفتن سر جاشون. کار این کبوترها این بود. محمد آقا هم عشقباز درجه 1 نه فرهزاد، عشقباز درجه 1 ایران محمد آقای. کبوتر بازم یه سنت برای سرگرمی یکی، مثلا ما هم که ذره سنمون که بالا هستش، این هم یه نوع سرگرمی و تفریح هست. یه عشق تو ذات آدم ها هست دیگه. یه سری به حیوانات علاقه دارن، ما هم به کبوتر علاقه داریم. آقای سلیمی مدیر رستوران عبدالرزاق. بله گفتیم آقا اینا دکوری نیست و چایی هست. آره.
خودش آقازاده ها از این کلوفتر نبودی ما بگیم ما 5 جلسه آمدیم روی گل تو بینیم نیست سلام اکبر آقای از سلامتی شما بفهمید